با درخواست دوستان و پادپیسچگان کانال نجیب تیوی ما دایره آوازخوان جوان و امیدبخش تاجیک صدرالدین نجمیدین و شما معلومات جمع‌آوری نمودیم و پیشکشتان می‌نماییم. پس رفتیم. صدرالدین نجمیدین آوازخوان معروف تاجیک 19 ینوری سال 1980 در عائله کارگری عادی در شهر دوشنبه تولد شده است. شهرت آوازخوانی صدرالدین سال 1997 وقتی که وی مکتب میونه را ختم کرده بود پیدا شد. بعدا به دانشکده دولتی فرهنگ و صنعت تاجیکستان داخل شده یکی از آوازخوان‌های جوان و محبوب دل مخلصان و هوادارانش گشت. آن سالها بین سرایندگان استرادای معاصر رقابت زیاد نبود و سرپرستان به صدرالدین برای رسیدن به هدفهای خود کمک میکردند. ایام جوانی صدرالدین نجمیدین اساساً در شهر دوشنبه خیابان 33 رب دارد که او در آنجا زندگی و به وای رسیده است. اما آن چیزی که درباره صدرالدین نجمیدین گفته شده است یا میگویند با او فرقی ندارد. او تنها با پیش حرکت میکند و میخواهد سرودهای شوخ و استرادی را سراید. صدرالدین امروز توپ یعنی در صدر اول در میان آوازخوان‌های فارسی زبان به حساب میرود. بهترین آوازخوان در بین جوانان است. در میان اهالی تاجیکستان و بیرون از تاجیکستان نیز شهرت و شان خاصه دارد که سرودهای او را دوست می‌دارند. هوادارانش زیاده از 100,000 میباشند. صدرالدین اساساً سرودهای استرادی میسراید. توی محرکه‌هایی که صدرالدین در آن اشتراک مینماید با اشخاص زیادی مردم که مخلصان و طرفدارانش به حساب میروند به نظر میرسد. صدرالدین نجمیدین عائله‌دار بوده، صاحب 4 فرزند میباشد و در یکی از دولت‌های بهترین اروپا دولت کانادا زندگی میکند. سبک آوازخوانی صدرالدین نجمیدین با سرایندگان ایران و افغان و خلاص فارسی زبانان زیاد شباهت دارد. آوازخوان مشهور افغانستان احمد زایی را میپسندد و او را همچون استاد خود میداند و سرودهای شادروان احمد زایی را زیاد میسراید. و با آوازخوان جوان خانم زیبا غزال عنایت چندین مرتبه یکجا کنسرت پیشکش مخلصان گردانیده‌اند و با هم دویت‌های یکجایی نیز اجرا نمودند. برادران و خواهران گرامی، این بود آن همه خبر و دلیل‌هایی که دایره سراینده جوان و امیدبخش صدرالدین نجمیدین و شما معلومات پیشکش نمودیم. تنها ما با شما دوستان گرامی دستگیری از آن را می‌خواهیم. در مورد کدام سراینده یا هنرمند ورزشگر خلاص تنها شما نامش را در کامنت‌های قید نمایید. ما از پی جستجوی مواد می‌گردیم. خیر، خود و نزدیکانتان را احتیاط نمایید. شادی تقدیری ما